به نام خالق هستی چه کسی پول مرا برداشت. فصل سوم. از یک بانکدار بپرسید. خیلی از مردم فقط از بانکدار خود استفاده می کنند تا فقیرتر شوند. یاد بگیرید از بانکدارتان استفاده کنید تا ثروتمندتر شوید. پدر پولدار. یادتان که نرفته است ما به دنبال جواب این سوال بودیم که تفاوت بین صدای حراجی با آموزش مالی چیست؟ در یک روز هفته وقتی خانه ای را بازدید می کردم، پدر پولدار من را به بانک خود برد و به کارمند مورد علاقه‌اش معرفی کرد. او روی صندلی جلوی میز کارمند مربوط به وام نشست. من هم همان گونه که از پدر پولدار آموخته بودم رفتار کردم. از بانکدار خواستم پولی به من وام دهد تا در هنگام بازنشستگی در سهام متقابل سرمایه گذاری کنم. بانکدار وقتی سؤال من را شنید خندید و از پدر پولدار پرسید می‌خواهید به این جوان درسی بیاموزید؟ درست است؟ پدر پولدار تایید کرد و گفت بله، فکر می‌کنم بهتر است این مرد جوان دقیقاً از منبع پاسخ بگیرد. جیم. کارمند بانک خندید و به من رو کرد و گفت می‌خواهی با این سهام متقابل چه کار کنی؟ با اشاره همانطور که پدر پولدار به من آموخته بود گفتم می‌خواهم برای طولانی مدت سرمایه گذاری کنم، بخرم، نگه دارم و این سهام را متنوع کنم. خوشحالم که می‌بینم خیلی زود شروع به سرمایه گذاری کرده ای. پس شما به من وام می‌دهید؟ جیم به آرامی گفت متاسفانه به عنوان یک سیاست کاری ما به ندرت برای سهام متقابل وام می‌دهیم. اگر شغل و اعتبار خوبی دارید ممکن است بتوانیم به منظور اعتبار شخصی به شما وام دهیم و در نتیجه می‌توانید در این سهام متقابل یا هر چیز دیگری که مایل به خرج کردن پول در آن هستید سرمایه گذاری کنید. اگر برای سرمایه گذاری در املاک وام بخواهم، حداقل قبل از نگفتن به نوع سرمایه گذاری توجه می کنید؟ بله، حتما در مورد سرمایه گذاری تصمیم گیری خواهیم کرد، ولی همچنان مایلم تا دارایی شخصی و اعتبارتان را ببینم. همیشه به دنبال این هستیم که بدانیم به چه کسی وام می دهیم. صرف نظر از اینکه پول را در چه زمینه‌ای مصرف می کند، پس چرا املاک نسبت به سهام متقابل برتری دارد؟ دلایل زیادی دارد. پرسیدم چون سهام متقابل ریسک بیشتری نسبت به املاک دارد؟ این یکی از دلایل است. اما همانطور که گفتم فاکتورهای دیگری نیز هست که باید مورد توجه قرار گیرند. اگر بانک شما به من برای سرمایه گذاری در سهام متقابل وام نمی دهد، پس چرا خیلی از مردم در آن سرمایه گذاری می کنند؟ سوال خوبی است. باید از خودم هم همین سوال را بپرسم. من هم در سهام متقابل سرمایه گذاری کردم. در املاک هم سرمایه گذاری کرده اید؟ نه، من خانه خودم را دارم. خب البته بانک صاحب خانه من است، ولی نه، در سرمایه گذاری املاک دستی ندارم. ولی چرا؟ اگر بانک شما وامی برای سرمایه گذاری در املاک نه در سهام متقابل به شما می دهد، چرا از پول بانک استفاده نمی کنید؟ اکنون جیم گیج شده بود. کارمند بانک خود را در چالش جدی می دید. بنابراین او مؤدبانه گفت ببین، مشتریان دیگری هم دارم که منتظر هستند. سپس به پدر پولدار اشاره کرد. دوست شما صاحب املاک زیادی در اینجاست. شاید بهتر باشد سوالاتتان را از او بپرسید. حتما این کار را می کنم. من و پدر پولدار به آرامی از بانک خارج شدیم و به سمت ماشین رفتیم.
می توانم بگویم آموزش من برای سرمایه گذاری خوب شدن در بهترین مسیر بود. من پرسیدم او واقعا یک سرمایه گذار نبود، درست است؟ نه، او متخصص بانک است. احتمالاً تا آخر عمر هم بانکدار میماند. اما حتی اگر سرمایه گذار فعالی نباشد، به عنوان یک بانکدار کلید مهم و حیاتی در آموزش سرمایه گذاری تو است. اگر می‌خواهی سرمایه گذار ثروتمند و موفقی شوی، آموزش تو از درک دنیای سرمایه گذاری از نقطه نظر یک بانکدار شروع می شود. بانکداران افراد محتاطی هستند که پولشان را به تو وام می دهند. متوجه شدی؟ او می‌خواست بداند قبلاً چه کسی بودی تا بتواند به تو وام دهد. آنها به غریبه ها وام نمی دهند. تو نیز نباید این کار را انجام دهی. ناهار مجانی نه. در سکوت کامل به یک کافی شاپ رسیدیم. از آنجایی که هنوز وقت ناهار نشده بود، آنجا خیلی خلوت بود. بعد از سفارش ساندویچ، من و پدر پولدار سر میز کوچکی نشستیم و آموزش من ادامه پیدا کرد. پدر پولدار دفترچه یادداشت زرد و خودکارش را درآورد و شروع کرد. همانطور که بارها به تو گفتم، 3 نوع آموزش وجود دارد که برای موفقیت تو در دنیای واقعی مهم می باشد. آن 3 نوع آموزش چیست؟ آموزش آکادمی یعنی دانشگاهی، آموزش حرفه‌ای، آموزش مالی. بسیار عالی. پدر پولدار آنها را در دفترچه نوشت. 1. آکادمی، 2. حرفه‌ای، 3. مالی. در حال حاضر چه نوع آموزشی را دریافت می‌کنی؟ ناگهان پاسخ دادم آموزش حرفه‌ای. من بعد از اینکه 4 سال دانشگاه را تمام کردم، لیسانس و علوم گواهینامه درجه 3 کشتیرانی تجاری در کل جهان را می‌گیرم. آیا آنها چیزی راجع به دارایی و سرمایه گذاری به تو می آموزند؟ نه هنوز. راجع به برنامه بازنشستگی به تو چه می گویند؟ تا حالا روش کلی این بوده است که بعد از فارغ التحصیل شدن برای شرکت‌های بزرگ کشتیرانی کار کنیم، مثل خطوط ایالتی، US لاین یا ماتسون. شرکت سرمایه‌ای برای دوران بازنشستگی برای ما تأمین می کند. پدر پولدار با خنده همیشگیش به آرامی گفت طرز فکر حقوقی شرکت‌های قدیمی، چون به طور واضح نشنیدم. پرسیدم چی گفتید؟ مهم نیست، یک روز می‌فهمی. این فقط رفتار من در برابر ذهنیتی است که امروزه خیلی از مردم دارند. مراقب من باش. خیلی از مردم انتظار دارند وقتی روزهای کاریشان تمام شد، شرکت یا دولت از آنها حمایت کند. این واقعاً موجب آسایش ذهن است. این افراد اغلب میگویند اگر برای شما کار کنم، باید زمان بازنشستگی موجبات آسایش من را فراهم کنید. اما به جای استفاده کلمه آسایش، آنها میگویند حقوق یا سود. پیش بینی می کنم وقتی به سن من رسیدی، مشکل خیلی از مردم انتظار حمایت مالی از شرکت‌ها و دولت‌های ضعیف است. شرکت‌ها و دولت‌ها قول‌های زیادی می‌دهند که ممکن است در آینده نتوانند آنها را عملی کنند. این مشکل از کجا شروع می شود؟ وقتی در نیمه سال 1930 مرد جوانی بودم، یک برنامه فدرالی که امروز به عنوان تأمین اجتماعی آن را می شناسیم اجرا می شد. اگرچه در آن زمان در رکود بزرگی بودیم، اما مردم زیادی بودند که فکر می کردند ضمانت حقوق بازنشستگی دولت ایده خوبی است. خیلی های دیگر هم می گفتند این ایده بد است. متاسفانه همانطور که می دانی امروزه تأمین اجتماعی یکی از محبوب ترین برنامه های دولت ها شده است. امروزه تأمین اجتماعی و این برنامه جدید بیمه سلامت به هیولاهای آسایش دولت مردان
تبدیل شده اند. البته این آرامش بهتر از حقوق یا سود شناخته شده است. یادداشت نویسنده: رئیس جمهور فرانکلین روزولت در 13 آگوست سال 1935 قانون تامین اجتماعی را امضا کرد. علاوه بر چندین مفاد و بند در قانون برای رفاه عمومی، حرکت جدید برنامه بیمه اجتماعی را می‌سازد که برای پرداخت حقوق به کارگران 65 سال و بیشتر طراحی شد. یک درآمد مداوم بعد از بازنشستگی که به عنوان تامین اجتماعی شناخته می شود. بیمه سلامت توسط رئیس جمهور لیندون جانسون به عنوان بخشی از اصلاحیه تامین اجتماعی در سال 1965 امضا شد. چرا روی اهمیت تفاوت اسامی تاکید دارید؟ تفاوت بزرگ بین آسایش، حقوق و سود چیست؟ چون وقتی برنامه‌ای به عنوان آسایش مطرح می شود، اشخاص با عزت نفس آن را رد می کنند. برای خیلی ها آسایش فقط برای افراد فقیر یا نیازمند است، ولی وقتی همان برنامه با عنوان حقوق یا سود به عموم عرضه می شود، عموم مردم مایل به قبول آن هستند. این قدرت کلمات است. هنوز هم یک شکل از آسایش اجتماعی می باشد تحت یک اسم متفاوت. بنابراین آسایش برای مردم فقیر است، اما حقوق و سود برای افراد کارمند طبقه متوسط. پدر پولدار تایید کرد و گفت و همینطور ثروتمندان. در حقیقت خیلی از ثروتمندان شکل دیگری از آسایش را دارند که رفاه شرکتی نام دارد. سرم را تکان دادم. معلوم بود این بحث از درک من فراتر بود. برگشتیم به سطحی که بتوانم بفهمم و پرسیدم چرا فکر می‌کنی تامین اجتماعی ایده بدی است؟ در سال 1930 خیلی از مردم فکر می‌کردند ایده بدی است. در اعتراضات پیوسته می‌گفتند تامین اجتماعی ولخرجی ملی ایجاد می‌کند. واقعاً این گونه بود؟ به نظر من بله. برای خیلی از مردم، نسل من وقتی از جنگ جهانی دوم برگشته بودیم، خیلی نگران پسنداز برای دوران بازنشستگی نبودیم. بعد از همه اینها یک حقوق بازنشستگی دولتی داشتیم، تامین اجتماعی، و بیشتر ما حقوق بازنشستگی شرکت را هم دارا بودیم. در نتیجه به جای یادگیری سرمایه گذاری و آمادگی برای حمایت از خود در دوران بازنشستگی به عنوان یک ملت طوری ولخرجی می کردیم که انگار فردایی وجود ندارد. در بسیاری از موارد این ایده خوب بود، چون اقتصاد با یک نرخ عجیب رشد می کرد. با این وجود به ملتی ولخرج که روز به روز بدتر می شد تبدیل شدیم. اما ملتی با فرهنگ آسایشی شدن بزرگترین مشکل از جانب آسایش، حقوق و یا سود نبود. چه چیز بدتر از فرهنگ آسایشی بود؟ ملتی ساخته شد با مردمی که انتظار داشتند شخص دیگری از آنها مراقبت کند. این ایده بدی است. برای هر چیز خوب و بد وجود دارد. همیشه کسانی هستند که ناهار مجانی می‌خواهند و انتظار دارند شخصی پول آن را بپردازد. متاسفانه تعداد کسانی که ناهار مجانی می‌خواهند بیشتر می‌شود. یک روز احتمالاً در طی عمر تو، نسل تو باید تمام هزینه‌های ناهار مجانی نسل من را که امروز خورده اند بپردازد. مطمئناً از اینکه رئیس جمهور سال 2012 یا بعد از آن باشم متنفر هستم. چرا سال 2012؟ چون در این زمان نسل تو بازنشسته می شود و انتظار جمع‌آوری پولی را دارد که سالها در سیستم تزریق کرده است. خب چه مشکلی وجود دارد؟ پول از بین خواهد رفت. تمامش IQ در خزانه داری خواهد بود، چون ما ملتی ولخرج شده ایم.
از ثروتمندترین کشور دنیا به بدهکارترین کشور در جهان تبدیل می‌شویم. بنابراین گمان می‌کنم نسل تو خواهد فهمید که تمام پولتان از بین می‌رود. پول شما خرج شده است. شما واقعاً استحقاق آن پول را دارید، ولی کس دیگری آن را خرج کرده است. دولت چطور می‌خواهد مشکل از بین رفتن پول را توضیح دهد؟ پرداخت کامل تأمین اجتماعی به نسل اول مشکل بزرگی خواهد شد. خب این مشکل چطور حل خواهد شد؟ پدر پولدار با لبخندی ادامه داد: همانطور که گفتم این چالش نسل شماست، نه من. ساندویچ هایمان سر میز آمد و بحث راجع به آسایش، وام و رشد، مشکل اقتصادی تمام شد. نقطه نظر بانکدار: همانطور که ساندویچ هایمان را می‌خوردیم، پدر پولدار شروع به توضیح نظر خود درباره آموزش سرمایه گذاری کرد. بگذار برخی تفاوت‌های بین تفکر بانکدار و فروشنده سهام متقابلت را به تو نشان دهم. حتما. اول از همه بگذار بگویم چه چیز شامل آموزش مالی می شود. دفترچه یادداشت را نزدیک من آورد و شروع به نوشتن کرد. 1. درآمد داشتن و یا ایجاد کردن. 2. مدیریت. 3. قدرت نفوذ. 4. حفاظت. 5. خروج. پدر پولدار نگاهی به من کرد و گفت: خیلی ها به مدرسه می روند تا چگونه پول درآوردن را بیاموزند. مشکل این است که در این هنگام آموزش آنها تمام می شود. او دفترچه را به سمت من می چرخاند و فهرست زیر را نوشت: آموزش مالی، آموزش دانشگاهی و حرفه‌ای. 1. درآمد داشتن یا ایجاد کردن. 2. مدیریت. 3. قدرت نفوذ. 4. حفاظت و 5. خروج. در حال حاضر تو برای آموزش حرفه‌ای به دانشگاه می روی و می آموزی چطور افسر کشتی باشی. یک شغل پردرآمد. با تایید گفتم یکی از مشاغل با بالاترین حقوق در حال حاضر. مشکل این است که بازار کار خیلی کمی دارد. پدر پولدار ادامه داد: اگر می‌خواهی پولدار شوی و برای رویارویی با دریای ناآرام مالی که نسل تو به آن رسیده است آماده باشی، باید موضوعات آموزشی مالی زیر را بیاموزی. پدر پولدار با اشاره به کلمه مدیریت گفت: خیلی از مردم از محل کارشان درآمد دارند، ولی صرف نظر از اینکه چقدر پول به دست می آورند از نظر مالی در تقلا هستند. پدر پولدار با اشاره به کلمه مدیریت گفت: خیلی از مردم از محل کارشان درآمد دارند، ولی صرف نظر از اینکه چقدر پول به دست می آورند از نظر مالی در تقلا هستند، زیرا هیچگاه نمی آموزند چطور پولشان را مدیریت کنند. خیلی از مردم در پول درآوردن باهوش هستند و در خرج کردن آن احمق. متوجه شدی؟ بله، برای همین شما وقت زیادی صرف من و مایک می کنید تا بیاموزیم چطور یک عبارت مالی را بخوانیم و تفاوت بین سرمایه گذاری ها، بدهی ها، درآمد و هزینه ها را بدانیم. همانطور که صحبت می کردم شکل زیر را در دفترچه کشیدم: صورت حساب درآمد و هزینه، ترازنامه، تعهدات و دارایی ها. وقتی در دبیرستان درس می‌خواندم به یاد دارم شما گفتید بانکدار من هرگز از من نخواست گزارش مدرسه‌ام را به او نشان دهم. او سوابق مالیم را نیاز داشت. یک بانکدار اهمیتی به معدل مدرسه و دانشگاه من نمی‌دهد. فقط می‌خواهد ببیند چقدر در مسائل مالی باهوش هستم و چطور پولم را مدیریت می‌کنم.
نیروی قدرت نفوذ خیلی خوب است. پدر پولدار با نگاهی به دفترچه و اشاره به کلمه قدرت نفوذ گفت: قدم بعدی در آموزش مالی بعد از مدیریت پول این است که بیاموزی چطور به پولت قدرت نفوذ بیاموزی. منظورتان این است یاد بگیرم چطور از پولم پول در بیاورم؟ چطور پولم بیشتر از من کار کند؟ نه تنها پول خودت بلکه پول بانکدارت هم باید برای تو کار کند. می‌خواهید با پول بانکدارم سرمایه گذاری کنم. مردم زیادی هستند که پولشان را مدیریت می کنند ولی ثروتمند نمی شوند، زیرا هیچگاه مهار کردن قدرت نفوذ مالی را یاد نگرفتند. اغلب مردم با پسنداز و تسویه تمام وام ها تلاش دارند قدرت نفوذ پولشان را کنترل کنند. اینها مثال‌های ساده‌ای از قدرت نفوذ پول است، ولی شکل واقعی نیروی قدرت نفوذ آن نیست. آیا مرا به دیدن بانکدارتان بردید چون او منبع نیروی قدرت نفوذ پول است؟ پدر پولدار با تایید ادامه داد: وقتی در سهام متقابل سرمایه گذاری کردی از پول چه کسی استفاده کردی؟ پول خودم. اگر می‌خواهی سرمایه گذاری حقیقی با قدرت نفوذ پول را یاد بگیری باید بدانی با پول دیگران مثل بانکدارت سرمایه گذاری کنی. ولی بانکدارتان گفت برای سرمایه گذاری در سهام متقابل به من وام نمی دهد. برای همین بود خواستم با او حرف بزنی. اگر می‌خواهی سرمایه گذار بزرگی باشی باید جهان را از چشم یک بانکدار ببینی. آیا از فروشنده سهامت خواستی پولش را برای سرمایه گذاری در سهام متقابل که فروخت به تو وام دهد؟ نه، نخواستم. سرمایه گذاران حرفه‌ای همیشه به دنبال شکلی از قدرت نفوذ هستند. یکی از این اشکال استفاده از OPM یا پول دیگران است. برای همین می‌خواهم دنیا را از چشم یک بانکدار ببینی. یک بانکدار اطلاعات زیادی از ارزیابی ریسک و سود بازگشتی در سرمایه گذاری ها دارد. اغلب مردم فقط برای پسنداز پول، قرض گرفتن چند دلار برای وام خانه یا وام مشتری به بانک می روند. به ندرت کسی از بانکدار می پرسد چطور با استفاده از قدرت نفوذ پول بانک ثروتمند شود. برای همین از من می خواهید فرق بین وام خوب و وام بد را بدانم. اکثر مردم بانک را برای وام بد می خواهند، وامی که آنها را فقیرتر می کند. تفاوت قدرت نفوذ و سرمایه گذاری را یاد گرفتی؟ سری تکان دادم، نفسی گرفتم و به لیست پدر پولدار در دفترچه‌اش نگاهی انداختم. بعد از سالها خیلی از این چیزها شنیدم. شاهد معامله او با بانکدارش بودم که اغلب پول هنگفتی را وام می گرفت. اکنون که پیرتر شده ام این درس معنا و اثر بیشتر برای من دارد. بنابراین اولین دلیل این که مردم بر سر مسائل مالی تقلا می کنند این است که مدیریت کردن پولشان را یاد نگرفتند و دلیل دوم شکست در نفوذ دادن پول خود است. پدر پولدار با تایید حرف من گفت و فقط در آن 2 قدم است که ثروتمندان ثروتمندتر می شوند، در حالی که سایر مردم سخت کار می کنند و از لحاظ مالی در تقلا هستند. برای همین از تو می خواهم بیشتر راجع به مدیریت پول و قدرت نفوذ آن کسب دانش کنی. هر قدم به خودی خود درسی بزرگ است. چطور بیشتر راجع به آن 2 قدم یاد بگیرم؟ باز بانکدارت کسی که می‌خواهد کمکت کند. فکر می‌کنی من از کجا یاد گرفتم؟ هرچه بزرگتر شوی صحبت با بانکدارت یک تمرین می‌شود.
او را برای نهار دعوت کن. از مغز آنها استفاده کن. ببین چطور فکر می‌کنند، چون افکار آنها مهم است و در نهایت دلیل این که به برخی از افراد معین بله میگویند و به سایر مردم نه را پیدا کن. تمام هزینه‌ای که برای تو دارد یک ناهار امروز و بعد از آن است. چند وعده ناهار خیلی ارزان‌تر از تحصیلات در کالج است. محافظت. در آن لحظات تنها کاری که می کردم تایید حرفای پدر پولدار بود. برای سالها نظاره‌گر این بودم که پدر پولدار از بانکدار و سایر مشاوره ها برای نهار دعوت می کرد. به یاد می آورم سوالاتی از آنها می پرسید و تمایل مشاورانش را برای در میان گذاشتن دانش خود با او ذکر می کرد. اگرچه پدر پولدار تحصیلات رسمی نداشت، ولی هیچگاه یادگیری را متوقف نکرد. همیشه افراد باهوش از حرفه‌های مختلف را دور خود جمع می‌کرد و بیشتر از اینکه حرف بزنند شنونده صحبت‌های آنها بود. اغلب مشکلات مالی و چالش‌های خود را با آنها در میان می‌گذاشت و نظر آنها را برای حل مسائل خود می‌پرسید. این روش او برای یادگیری، کسب دانش و پیشرو مالی شدن بود. بعد از ناهار او باهوشتر و ثروتمندتر می‌شد. یک بار دیگر این درس را آموختم. با دیدن کلمه حفاظت در دفترچه یادداشت پرسیدم در مورد محافظت چی؟ این موضوع خیلی مهمی است، ولی بگذار تمام تلاشم را بکنم تا آسان‌تر بیان شود. می توانی بدون داشتن بیمه رانندگی کنی؟ سری تکان دادم و گفتم نه. می توانی بدون بیمه صاحب خانه شوی؟ نه، حتی اگر بشود کار احمقانه است. پس چرا خیلی ها بدون داشتن بیمه سرمایه گذاری می کنند؟ نمیدانم، اصلا نمیدانستم می شود برای سرمایه گذاری بیمه خرید؟ بله می شود. سرمایه گذاران حرفه‌ای با داشتن بیمه سرمایه گذاری می کنند، ولی سرمایه گذاران آماتور نه. برای همین این دسته از سرمایه گذاران می گویند سرمایه گذاری ریسک پذیر است. آیا فروشنده سهام به تو گفت می توانی برای سهام متقابل بیمه خریداری کنی؟ نه، نگفت. کنار گفتن خرید، نگهداری و تنوع سرمایه گذاری کردن، آیا به تو گفت بازار سهام همان گونه که رشد دارد سقوط هم می کند؟ نه، او فقط گفت بازار سهام به طور میانگین سالانه 9% رشد دارد. او این رشد را تضمین کرد؟ نمیدانم، نپرسیدم. باید این 9% سود بازگشتی را تضمین می کرد. پدر پولدار سرش را تکان داد و چهرهش متغیر شد. حالا میفهمی چرا گفتم سرمایت بیشتر بر مبنای یک حراجی بوده تا آموزش مالی؟ به آرامی جواب دادم بله، متوجه شدم. چند لحظه فکر کردم و با شک پرسیدم منظورتان این است که سرمایه گذاران حرفه‌ای با بیمه سرمایه گذاری می کنند؟ این سوال می تواند سوال بزرگی باشد که از جیم بانکدار بپرسی. از او بپرس آیا بدون بیمه مثل بیمه رهن، بیمه اسناد، بیمه آتش سوزی و یا غیره به تو وام می دهد یا نه؟ برای همین است که می‌خواهم دنیا را از چشم یک بانکدار ببینی. آنها اغلب خیلی محتاط هستند، ولی این شغل آنهاست. بعد از همه اینها این شغل بانکداران است که از پول بانک محافظت کنند. برای همین سوابق مالی، گزارش‌های اعتبار، حقوق کارمندی و تحچک‌ها را بررسی می‌کنند. آنها پولشان را به غریبه ها نمی دهند. می خواهند بدانند تو چه کسی هستی و چقدر هوش مالی داری. آنها به مقطع تحصیلی یا دانشگاهی که رفتی اهمیت نمی دهند. می خواهند سابقه مالی و گزارش کارت اعتباریت را ببینند.
می‌خواهند بدانند که در مسائل مالی زرنگ هستی یا نه. برای همین باید با دقت و گزارش مالی شست رفته‌ای شروع کنیم. خیلی ها این کار را نمی کنند. برای همین در مسائل مالی در حال تقلا هستند. مهم نیست چقدر به تو اعتماد داشته باشند. اگر بخواهند پولی بدهند، بیمه و هر نوع محافظتی در برابر ریسک ها میخواهند. اگر میخواهی سرمایه گذار حرفه‌ای شوی، باید همین کار را انجام دهی. برای همین تو را اول از همه پیش بانکدار بردم. بانکدار تو یکی از بهترین معلم‌های تو است که چگونه بازی کردن بازی پول و سرمایه گذاری واقعی را به تو یاد می‌دهد. نه آن فروشنده سهام متقابل که بانک برای آن وامی به تو نمی‌دهد. پدر پولدار نکاتش را گفت و در سکوت لبخندی به لب آورد. درست است، من نکته را گرفتم. یکی از دلایلی که خیلی از مردم سرمایه گذاری را ریسک پذیر می بینند چون هیچ اطلاعاتی از محافظت سرمایه ندارند. سرمایه گذاران حرفه‌ای باید بیاموزند چگونه از سرمایه گذاریشان در برابر مالیات ها و دادخواهی های غارتگر، افت و خیز بازار، بلایای طبیعی و چرخه های اقتصادی محافظت کنند. با حالت طعنه گفتم منظورتان این است که فقط با خرید نگهداری و دعا کردن کار درست نمی شود. نه، برای یک سرمایه گذار حرفه‌ای بیمه و محافظت موضوعات خیلی مهمی هستند. اگر نتوانی از سرمایه گذاری محافظت کنی، واقعا نباید آن را بخری. همانطور که گفتم تو بدون بیمه رانندگی نمی کنی یا خانه‌ای نمی خری. هیچگاه نباید بدون بیمه سرمایه گذاری کنی. از اینکه چیزهای خیلی زیادی راجع به هر موضوع مانده بود تا یاد بگیرم ناامید شده بودم. با این حال گفتم برویم سراغ موضوع خروج. در کنار خرید، نگهداری و دعا، استراتژی تو برای خروج چیست؟ چرا فوراً آن سهام متقابل را خریدی؟ آیا برنامه برای خروج هم داری؟ نه، واقعاً آن موقع فقط می‌خواستم برگه را امضا کنم و سر درسم برگردم. میفهمم. برای سرمایه گذاران حرفه‌ای خروج موضوع خیلی مهمی برای یادگیری است. بیشتر سرمایه گذاران آماتور میخرند ولی در تفکر خروج شکست میخورند و چون راجع به خروج چیز زیادی نمیدانند جمله سرمایه گذاری طولانی مدت برایشان مناسب است. این کار فکر کردن و نگاه به آینده را به تأخیر می اندازد که برای بیشتر آدم ها کار سختی می باشد. بیشتر مردم فقط در لحظه ها زندگی می کنند و به جای فردا به امروز فکر می کنند. وقتی بیدار می شوند که بیشتر از 50 سال سن دارند و شمارش معکوس روزها برایشان آغاز می شود. برای همین می شنوی که می گویند اگر این کار را قبلا کرده بودم. فهمیدم که نهار تمام شده است و وقت زیادی ندارم. باید از او میخواستم سریع به من درس بدهد. بنابراین پرسیدم یک مثال برای خروج میزنید؟ با اشتیاق پاسخ داد حتما. اگر یک سرمایه گذاری را بفروشم و از مسیر خارج شوم مالیات میدهم. اگر آن را به روش دیگری بفروشم مالیات نمیدهم. این یکی از هزاران مثال خروج است. آیا فروشنده سهام متقابل استراتژی های مختلف خارج شدن را قبل از اینکه به تو سهام بفروشد مشخص کرد؟ نه، او فقط گفت به این شماره حساب پول واریز کن و ببین که ارزش حساب بالا می رود. بنابراین او را چک از تو گرفت. راجع به خروج، محافظت، قدرت نفوذ و مدیریت هیچ چیزی نگفت. اگر هم گفته است من به یاد ندارم.
تفاوت. پدر پولدار کیف پولش را برداشت و ناهار را حساب کرد. قبل از اینکه بلند شوم او در دفترچه‌اش کلمات زیر را نوشت: فروشنده، کسب پول، سرمایه گذار، بانکدار، مدیریت، قدرت نفوذ، محافظت و خروج. وقتی برای مشاوره سرمایه گذاری سراغ یک فروشنده می روی، فقط می خواهند بدانند چقدر پول هزینه می کنی. صرف نظر از اینکه سهام متقابل می فروشند یا املاک یا یک ماشین نو. برای همین هیچ چیز زیر موضوع کسب پول در ستون فروشنده ننوشتم. ولی یک سرمایه گذار حرفه‌ای و کسی مثل بانکدار باید بیشتر بداند. برای همین کلمات مدیریت، قدرت نفوذ، محافظت و خروج را زیر کلمه کسب پول در ستون سرمایه گذار بانکدار نوشتم. یک سرمایه گذار حرفه‌ای و یک بانکدار نگران دانش تو از مدیریت پول، مقدار قدرت نفوذی که استفاده می‌کنی، استراتژی محافظت و خروج تو است. تمام چیزی که دوست فروشنده‌ات به تو گفت، خرید، نگهداری و تنوع بود. در ادامه اگر تو بخری، نگهداری و تنوع را برای سالهای سال حفظ کنی. چقدر یاد خواهی گرفت اگر تنها کاری که می کنی دادن پول به غریبه ها باشد و سالها کاری که آنها می گویند انجام دهی. که خرید، نگهداری، دعا و تنبر زدن است. چه نوع سرمایه گذاری خواهی شد؟ نیازی نبود چیزی بگویم. ساکت نشستم و فکر کردم. 2 حرفه. پدر پولدار ایستاد، نگاهی به من کرد و گفت: اگر می‌خواهی در دنیای واقعی موفق شوی، تو و هم نسل‌هایت به چیزی بیشتر از آموزش دانشگاهی و حرفه‌ای احتیاج دارید. نسل تو سالهای مالی سختی را پیش رو دارند، شاید سخت‌تر از رکود اقتصادی که نسل من دید. خواهی فهمید که دانشگاه معتبر نظامی که در آن تحصیل می‌کنی راجع به آموزش مالی چیزی به تو یاد نخواهد داد. خودت باید این آموزش را یاد بگیری و این یادگیری با دیدن دنیای پول از چشم یک بانکدار شروع می‌شود. همانطور که می‌دانی بانکداران نباید حتما سرمایه گذاران بزرگی باشند، اما می توانند مدیر مالی خوب را از بد بشناسند و همیشه بیمه و اعتماد نیاز دارند. تو هم باید این کار را بکنی. پس باید کمی راجع به حرفه‌های مختلف بدانم. نباید آن حرفه‌ها را یاد بگیری، ولی باید دوستانی با مشاغل مورد نیازت داشته باشی. برای همین اینکه دوستانت چه کسانی هستند و با چه کسانی ناهار می‌خوری اهمیت دارد. اکثر مردم زمانشان را با کسانی از حرفه خود می‌گذرانند. کبوتر با کبوتر، باز با باز. همانطور که می‌دانی من اغلب ناهارم را با بانکدار، حسابدار، وکیل، برنامه ریز مالی، واسطه بیمه، دلال املاک و دلال سهام می‌خورم. تمام کاری که انجام می‌دهم حساب کردن پول ناهار است و این چنین بهترین درس‌های مالی دنیا را یاد می‌گیریم. برای دنیای مالی واقعی این آموزش نیاز است، نه آموزش دانشگاهی. پدر پولدار به سمت ماشین رفت و در حالی که پشت فرمان نشست گفت: نسل تو و نسل‌های دیگر باید حداقل 2 شغل داشته باشند، یکی برای خودتان و یکی برای پولتان. هرچه پیرتر شوی پولت باید بیشتر از خودت کار کند. شغل من داشتن یک تجارت و شغل پول من املاک است. این جایی است که پولم را نگاه می دارم و از قدرت نفوذش با امنیت استفاده می کنم. پول من و پول بانکدارم در امنیت هستند، چون خودم آنها را نگاه می کنم، نه یک غریبه. با یک لحن آشفته‌ای پرسیدم: 2 شغل؟ من برای داشتن یک شغل هم مشکل دارم. پدر پول دارم حرفم را
حرفم را تایید کرد و بعد از روشن کردن ماشین ادامه داد: نسل من از ایده آسایش که امروز به عنوان حقوق یا سود شناخته می شود گذشتند. خیلی از مردم واقعا فکر می کنند ناهار مجانی وجود دارد و شخص دیگر مسئول آسایش آنها در سن بازنشستگی است. مشکل این است که میلیون ها نفر هستند که این گونه فکر می کنند و تعدادشان رو به افزایش است. نسل تو نسلی است که باید هزینه این ناهار مجانی را بپردازد. برای همین به تو پیشنهاد می دهم جای پای نسل من نگذار. انتظار نداشته باش کسی دیگر با یک امنیت حقوق بازنشستگی، منفعت‌های پزشکی، تأمین اجتماعی و بیمه سلامت از تو حمایت کند. تمام این منافع و حقوق گران هستند. شرکت‌ها و دولت به زودی از پس آن بر نخواهند آمد. پس یاد بگیر از خودت محافظت کنی. پیش بینی می‌کنم اقتصاد آمریکا وقتی نسل تو به بازنشستگی برسد سقوط خواهد کرد. اگر این اتفاق بیفتد نسل تو خواهد پرسید چه کسی پول مرا برداشت؟ برای همین به 2 شغل احتیاج داری، یکی برای خودت و یکی برای پولت. سرمایه گذار بهتر شدن. با پدر پولدار خداحافظی کردم و او به رانندگی ادامه داد. در حالی که به سمت ماشینم می رفتم فکر می کردم ایده این که به جای یک شرکت یا دولت خودم از خودم مراقبت کنم به راحتی قابل قبول بود. نمیخواهم وابسته و محتاج به کسی یا سازمانی باشم. چیزی که در آن فرو رفته بودم این بود که سرمایه گذاری باید وابستگی کمی با نوع سرمایه داشته باشد. پدر پولدار موافق یا مخالف هیچ دسته از سرمایه مثل سهام، تجارت، اوراق بهادار یا املاک نیست. تنها موضوعی که با یک رنگی دنبال می کند این است که چطور به من یاد دهد سرمایه گذار خوبی شوم. برای او سرمایه گذار خوب بودن خیلی مهمتر از نوع سرمایه گذاری است. داشتم میفهمیدم که بهترین سرمایه گذاری یادگیری سرمایه گذار خوب شدن است و این آموزش از بانکدارم آغاز می شود. چرا بانکدار؟ چون اگر بخواهم از پول بانکدارم استفاده کنم باید شاگرد مدیریت پول، قدرت نفوذ، محافظت و خروج از پایه‌های آموزش مالیست باشم. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.